از گفتار دکتر علامه یوسف قرضاوی، ویروس کرونا یک پدیده بود تا خداوند قیامت را که مردم فراموشش کردند یادآوری کند. عاقبت ما را در روز قیامت به تصویر کشیده است. در سوره عبس می فرماید روزی که آدمی فرار می کند از برادرش و از مادر و پدرش و از همسر و فرزندانش. الان رفتار مردم شبیه روز قیامت یعنی آینده است که در انتظار آنهاست. این روزها مردم از ترس جان خود از هم فاصله گرفته و یا فرار می کنند. بهترین دوستان به یکدیگر دست نمی دهند. مادر فرزندش را بغل نمی کند. پدر دست فرزند را نمی گیرد. کسی به دیدن یکدیگر نمی روند. حتی عزیزترین کسی ما از دنیا برود جنازه اش را به ما نمی دهند. غریبانه دفنش می کنند. مجالس ممنوع، اعمال عبادی تعطیل، نماز جمعه دیگر مهم نیست، دیگر برنامه های دینی دست جمعی ممنوع، نماز جماعت که این همه برایش ثواب گفتند دیگر مهم نیست، رفتارهای اجتماعی، صله رحم، دید و بازدید تعطیل، ارزانترین لوازم نجات به بالاترین قیمت رفته است. خلاصه هر کس تنها به فکر خود است. کی تصور میکرد که روز طیاره ها از پرواز میمانند؟ کی میدانست که خیابان های بزرگترین مگاپولیس های جهان زمان خالی خواهند شد؟ کی باور داشت که روز خطر به شاه و گدا یکسان تهدید خواهد کرد؟ کی فکر میکرد که روز نفت به ارزش میشود؟ کی اندیشه داشت که روز میرسد که نه دلارهای به حساب و نه ارتش توانا نه تکنولوژی های پیشرفته به درد نخواهند خورد؟ اما حالا که الحمدلله پای نامبارک کرونا به کشور ما نآمده، بیایید همه استغفار کنیم، رو به خالق بیاوریم که با یک ذره ناعیانش نظام جهان را به هم زد. دست از رشوه‌خوری برداریم، حق مردم خوری را بس کنیم، از بی انصافی دست کشیم، عدالت را رعایت کنیم، بیگناهان را حبس نکنیم، محبوسان بیگناه همان را آزاد کنیم، نفسهایمان را لجام زنیم، دست درماندگان و بینوایان را گیریم. خالقا، رازقا، کشور ما و مردم ما را از این وبا امین نگهدار و کل بشریت را از شر این وبا نجات بده. عجب صبر خدا دارد که پرده بر نمی دارد.